درختان بادام. هر چیزی که برای رشد آن باید بدانید. شرایط مختلف خاک را تحمل می کند، اگرچه ممکن است گلدهی آن در خاک بیش از حد خشک یا مرطوب به خطر بیفتد. بادام گلدار را در بهار بکارید و در اولین فصل رشد به طور منظم آن را آبیاری کنید. درخت بادام سالم و بالغ متوسط می تواند 23 تا 30 کیلوگرم آجیل تولید کند. عمر گونه ای از درختان بومی ایران و کشورهای اطراف از جمله شام است. درخت بادام معمولاً بین 20 تا 30 سال عمر می کند. درختان بادام خود را 4.5 تا 6 متر از هم فاصله دهید. یک سوراخ به اندازه کافی گسترده و عمیق حفر کنید تا سیستم ریشه را در خود جای دهد. قبل از کاشت ریشه ها را کاملا خیس کنید. بسیاری از درختان آجیل فقط یک ریشه اصلی دارند، تقریباً مانند یک هویج لاغر غول‌پیکر. بادام درختی برگریز است که تا ارتفاع 4 تا 12 متر یا 13 تا 39 فوت رشد می کند و قطر تنه آن تا 30 سانتی متر یا 12 اینچ می رسد. آبیاری: درختان بادام در روز به چه میزان آب نیاز دارند؟ بادام در فصل پاییز هر 2 هفته به 2 اینچ یا 5 سانتی متر آب نیاز دارد. 3 تا 4 اینچ یا 8 تا 10 سانتی متر آب هر 2 هفته در اوج فصل رشد ایدئال است. شما می توانید آبیاری را به 1 اینچ یا 2.5 سانتی متر آب هر 2 هفته یک بار در زمستان کاهش دهید. بهترین خاک: درخت بادام مانند اکثر درختان میوه، آفتاب کامل و خاک با زهکشی خوب را ترجیح می دهد. درخت بادام در طیف گسترده‌ای از خاک‌ها از لومی شنی تا رسی شنی رشد می کند، اما به طور کلی خاک‌های سبک، حاصلخیز، عمیق و با زهکشی خوب را ترجیح می دهد. گونه ها بیشتر از 30 گونه متفاوت. نوردهی: اگر درخت بادام شما در آفتاب کامل قرار گیرد، بیشترین گل و بنابراین به طور بالقوه آجیل را خواهد داشت. درخت بادام عاشق خورشید است، اگرچه آنها سایه جزئی را تحمل می کنند، اما تقریباً به خوبی گل یا میوه نمی دهند مگر در نور کامل خورشید کاشته شوند. دما: مانند دریای مدیترانه، بهترین آب و هوا برای درختان بادام مکانهایی است که تابستان‌های گرم و خشک و زمستان‌های معتدل اما مرطوب دارد. در واقع دمای ایدئال بین 15 تا 30 درجه سلسیوس است. تکثیر و قلمه‌گیری: در بهار یا اوایل تابستان قلمه ها را به اندازه کف دست خود بردارید. هر قلمه را درست زیر یک گره کوتاه کنید و انتهای بریده شده را در محیط ریشه زایی قرار دهید. قلمه ها را با انتهای بریده شده تا ارتفاع 2.5 سانتی متر یا بیشتر در محیط قلمه‌گیری قرار دهید. قلمه ها را آبیاری کنید. سپس آنها را با یک کیسه پلاستیکی بپوشانید تا رطوبت حفظ شود. تا زمانی که ریشه ها رشد کنند، قلمه ها را در سایه نگه دارید. کوددهی: اکثر کشاورزان 150 گرم نیتروژن به ازای هر درخت جوان در طول سال دوم و سوم پس از استقرار درختان در زمین استفاده می کنند. برای درختان بالغ یک طرح معمول کوددهی اضافه کردن 3.6
تا 5.4 کیلوگرم NPK 12 به علاوه منیزیم اکسید 2 بار در سال، 1 بار در اواخر زمستان و سپس در اواخر بهار یا اوایل تابستان می باشد. آفات رایج: مورچه ها، کنه قهوه‌ای، لکانیوم میوه اروپایی، کنه قرمز اروپایی، کاترپیلار چادری جنگلی که حالتی خیمه یا چادر مانند روی گیاه درست می کند. بهترین پهاش: درخت بادام در محدوده پهاش 6.5 تا 8 به خوبی رشد می کند. برای افزایش یا کاهش پهاش خاک از آهک و گوگرد استفاده کنید. با راهنمای سبز با رفتار گیاهان و طبیعت اطراف خود بیشتر آشنا شوید. دوستان، هر سوالی که در زمینه کشاورزی دارید می توانید در قسمت نظرات از ما بپرسید و نظرات خود را با دیگران به اشتراک بگذارید. برای ویدیوهای بعدی ما را دنبال کنید. تا راهنمای سبزی دیگر، بدرود.